دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. هنوز نفهمیدی دانیال چه جونوریه؟ برای پیش بردن کار خودش 1000 تا دروغ سر هم میکنه. اونقدر چرب زبونه که هر سری همینطور خرم میکنه. اما آخه تا کی؟ نگاه خیره منو که به عباس بود دید و با ملایمت گفت: خب دیگه، من برم بخوابم، شاید با این قرص خوابم ببره. سری تکون دادم و شب بخیری گفتم. عباس اما نمیخواست اجازه بده الهه بره. میگفت بمونه اینجا با هم بازی کنه و نقاشی بکشیم. در نهایت هم مجبور شدم به زور ببرمش بالا و سرشو با کتاب و نقاشی گرم کنم تا به خیال الهه بشه. عباس غرغر کنان دفتر نقاشی رو از دستم کشید و پرت کرد گوشه‌ای و با حرص گفت: من نمیخوام تو با هم بازی کنی. میخوام الهه پیشم باشه و با هم بازی کنه. نشستم روبروش و با جدیت گفتم: اما اجازه نداری بری پایین. بعد از این حق نداری به الهه دست بزنی یا بوسش کنی. وگرنه میفرستمت زیر زمین. فهمیدی؟ واسه اولین بار بود که با زیر زمین تهدیدش میکردم. یعنی چاره‌ای نداشتم. کسی تو خونه نبود و خودم تنهایی از پس شنگار بر نمی اومدم. با مژ ضربه‌ای به کتفم کوبید و صداشو بالا برد: الهه باید زن من بشه. تو برو زن دانیال شو. الهه زن من بشه. بعدم بنای گریه ساری گذاشت و 2 تا پاشو محکم میکوبید زمین و عین بچه‌های 6-7 ساله شروع کرده بود به گریه کردن و جیغ کشیدن. واقعا نمیتونستم کنترلش کنم. با خودم گفتم داروهاشو زودتر بدم بلکه خوابش ببره و دست از سرم برداره. خسته از سر و کله زدم با عباس، نیم ساعت زودتر از همیشه داروهای شب عباسو براش بردم و یکی یکی به خوردش دادم. عباس روزی 5 تا قرص میخورد. 2 تا قرص ظهر و 3 تا قرص شب. هم برای تنظیم خوابش هم برای کم کردن هیجانش. قرص سومو که بهش دادم دهنشو باز کرد و 2 تا از قرصا رو انداخت بیرون و شروع کرد به داد و بیداد کردن که من دیگه قرص نمیخورم. سرشو مدام به چپ و راست حرکت میداد و یه سر تکرار میکرد: قرص نمیخوام. قرص نمیخوام و قرص نمیخورم. اول سعی کردم با ملایمت باهاش رفتار کنم، اما هیچ جوره به حرفم گوش نمیکرد. سرشو تکون میداد و مدام لگد میزد و فحشم میداد. کلافه روی زمین نشستم تا ببینم کدوم قرصا رو انداخته بیرون تا دوباره به هر زوری شده به خوردش بدم. اما همین که سرمو خم کردم تا زیر تختو ببینم، عباس با آباژور کنار تختش چنان ضربه‌ای به کمرم زد که واسه لحظه‌ای حس کردم فلج شدم. در تو کل تنم پیچید. تو خودم جمع شدم و فحشی نثارش کردم. ضربه بعدی رو کمی آرومتر این بار به سرم کوبید. فریادی از درد کشیدم و سعی کردم از جا بلند شم و اون آباژور لعنتی رو از دستش بگیرم. عباس اما از غفلت من استفاده کرد و سریع از جا بلند شد و از اتاق زد بیرون. کلید روی در رو هم برداشت و از پشت در رو قفل کرد و با حرص گفت: از اولم الهه باید زن من میشد. تو بدجنسی، اما الهه مهربونه. به زور بهم قرص نمیده. تازه هر وقت میخوام میذاره بوسش کنم، اما تو همش فرار میکنی. اینو گفت و لگدی به دری که قفل کرده بود زد و کمی بعد صدای قدماش به گوشم رسید که داشت از پله‌ها پایین میرفت. از درد نای تکون خوردن نداشتم. فحشی نثار عباس کردم و به سختی خودم رو روی تخت انداختم. برای لحظه‌ای اما دلهره افتاد به جونم. با خودم گفتم عباس چرا باید در اتاق قفل کنه؟ اما خودم رو دلداری دادم که حتما میخواد بره پیش الهه و ترس اینو داره که من مانعش بشم. حتما واسه همین در اتاق قفل کرده. با صدای فریادی که از پایین به گوشم رسید وحشت زده از جام بلند شدم. صدای الهه بود. همش 10 دقیقه از رفتن عباس گذشته بود و صدای فریاد الهه که طلب کمک میکرد و اسممو صدا میزد تو کل ساختمون پیچیده بود. دردمو فراموش کردم و به سمت در اتاق رفتم. چند باری دستگیره در رو بالا پایین کردم اما فایده ای نداشت. در قفل بود و من توانی برای باز کردن در نداشتم. قلبم تون تون میزد و از فکر کردم به کاری که عباس احتمالاً قصد انجامشو داشتم دیوونه میشدم. سری دویدم سمت پنجره اتاق و اونو باز کردم. پنجره اتاق من حفاظ نداشت، اما ارتفاعش تا زمین خیلی زیاد بود. باید یه کاری میکردم. باید به داد الهه میرسیدم. صدای جیغای بلندش لرزه به جونم مینداخت. دست روی گوشم گذاشتم تا صدا رو نشنوم بلکه بتونم تمرکز کنم و راهی برای خلاص شدن از اون اتاق کذایی پیدا کنم. یه دفعه فکری به ذهنم رسید. از کناره پنجره اتاق عباس میتونستم وارد اتاق خودم بشم.
فقط باید با احتیاط از روی اون دیواره باریک رد می شدم و این برای منی که از بچگی ترس از ارتفاع داشتم سخت‌ترین کار دنیا بود. اونم تو شرایطی که صدای جیغ و دادای الهه تو گوشم بود و از ترس کل بدنم می‌لرزید. ولی الان وقت ترس نبود. دلو به دریا زدم و با احتیاط پا روی دیواره باریک گذاشتم و بدون اینکه پایینو نگاه کنم آهسته آهسته به سمت پنجره اتاق رفتم. کماکان صدای فریاد و گریه‌های الهه به گوشم می‌رسید. تازه چند قدمی از پنجره اتاق عباس دور شده بودم که صدای وحشت زده دانیال از تو حیاط به گوشم رسید. اون بالا چه غلطی می‌کنی پوری؟ جیغی کشیدم و چسبیدم به دیوار. از ترس نفسم بالا نمی اومد و اشک کل صورتمو گرفته بود. دانیال با عصبانیت گفت: صدای جیغ الهه می اومد. این در لعنتی رو باز کن ببینم. با گریه گفتم: هولم نکن. بذار برم تو اتاق خودم. در اتاقو عباس رون قفل کرده. اینو که گفتم دانیال بدون حرف به سمت کوچه رفت و کمی بعد با قفل فرمونی که دستش بود وارد حیاط شد و خیلی زود از دیدم خارج شد. حدس می‌زدم بخواد از در حیاط پشتی وارد ساختمون بشه، چون در اون قسمت شیشه‌ای بود و راحت میتونست رو بشکنه و وارد شه. ترسیده قدممو تندتر کردم و بعد از چند دقیقه‌ای که واسه من عین سالی گذشت تونستم وارد اتاق خودم بشم. از ترس تمام بدنم یخ کرده بود. هنوز جفاهامو تو اتاق نذاشته بودم که صدای فریاد و داد و بیداد دانیال به گوشم رسید. دیگه نفهمیدم دارم چی کار میکنم. با سرعت از اتاق بیرون زدم. پله ها رو 2 تا یکی کردم و به سمت اتاقی که الهه خوابیده بود رفتم. انگار 1 سال تمام طول کشید تا از راهروی باریک سالن گذشتم و به اتاق الهه رسیدم. صدای گریه های الهه گم شده بود تو صدای فریاد بلند دانیال و گریه های عباس. با وحشت به صحنه روبروم نگاه می‌کردم. الهه پریشون حال گوشه‌ای کس کرده بود و حقیق می‌کرد و دانیال به قصد از بین بردن عباسو می‌زد. می‌دونستم عباس چی کار کرده. اگه یه آدم عادی بود هر بلایی دانیال سرش می آورد حقش بود. ولی عباس عقلش قد یه بچه بود، اما با تمایلات آدمای بزرگ. نمیخواستم اگه خطایی کرده بگم درسته، اما تو این اتفاقی که پیش اومده بود الهه هم تا حدودی مقصر بود. من الهه رو خیلی دوست داشتم، حتی بیشتر از خواهر خودم. در حقم همیشه مهربون بود و لطف زیادی بهم داشت، اما این یه موردو میدونستم اونم مقصره. همیشه بی‌پروا بهش محبت می‌کرد و اجازه میداد لمسش کنه. واسه همینم تا حدودی مقصر بود. معطل نکردم و به سمتشون دویدم. بازوی دانیال رو گرفتم و تلاش کردم بکشمش عقب و با گریه گفتم: نزنش بیرم. عباس برادرته. دانیال مشت محکمی به صورت عباس کوبید و 2 دستی منو هل داد عقب. محکم زمین خوردم و درد بدی تو کل تنم پیچید، اما اهمیتی ندادم و دوباره جلو دویدم. جیغ می‌زدم و کمک می‌خواستم و سعی می‌کردم عباسو از زیر دست دانیال نجات بدم. میترسیدم بلایی سر عباس بیاره. میترسیدم دستش به خون آلوده بشه. میترسیدم اون چه اتفاق بیفته که نباید. وقتی دیدم حریف دانیال نمیشم به سختی خودم و جلوی ضربات مشتش انداختم و جیغ زدم: کشتیش لعنتی. الهه بی جون نزدیک شد. بازوی دانیالو کشید و نالید: ولش کن دانی. و بالاخره این الهه بود که تونست به سختی دانیالی که از شدت خشم نفس میزد و عقب بکشه. و تازه اونجا بود که من دیدم چی به سر عباس بدبخت اومده. کل صورتشو قرمزی پوشونده بود و از شدت کتکایی که خورده بود انگار از حال رفته بود. دانیال با خشم فریاد زد: به خدا قسم با دستای خودم نفستو میگیرم. خودمو سپر عباس کردم و نالیدم: نکن، تو رو خدا نکن. الان عصبی هستی. ببین چی به سرش آوردی. نامرد، تو که میدونی حال برادر تو که میدونی این بیچاره عقل درست و حسابی نداره. رفتار و حرکاتش اصلا دست خودش نیست. دانیال اما بی توجه به التماسای من دوباره حمله ور شد سمتش. جیغی کشیدم و خودم رو انداختم جلوش که دانیال گفت: این عقل نداره. این عوضی عقلش از همه ما بیشتره. این لعنتی اگه عقلش قد بچه ها بود که این بلا رو سر زن من نمی آورد. اینو که گفت انگار خودش دوباره یادش اومد که عباس چیکار کرده و با خشم و قدرتی عجیب منو هل داد سمت دیوار. دستم که به دیوار خورد از دردش حس کردم جون از تنم رفت. خودشم دوباره حمله ور شد سمت عباس. دستای قدرتمندش دور عباس حلقه شده بود و به قصد از بین بردنش فشار میداد.
با التماس الهه رو صدا زدم تا کاری کنه. الهه با گریه بازوی دانیالو کشید و گفت نکن دانی. اصلا خودم خواستم باهاش باشم. اذیتش نکن. بیا منو بزن. من بودم که خواستم باهاش باشم. اون فقط یه بچه است. نکن دانیال. الهه که اینو گفت، دانیال عباس رو رها کرد و با وحشت به الهه نگاه کرد. از فرصت استفاده کردم و تلاش کردم عباس رو به هوش بیارم تا از اون مخمسه فراریش بدم. دانیال با صدایی که انگار از ته چاه بیرون می اومد نالید: چی کار کردی؟ تو اگه خودت میخواستی، پس چرا صدای داد و بیداده تو کل کوچه پیچیده بود؟ من خاک بر سر صدای داد و هوا رو تو شنیدم که اومدم بیرون. یقه الهه رو گرفت و کوبیدش به دیوار و فریاد زد: چرا مزخرف میگی؟ تو میخواستی با این پسره شیرین عقل باشی؟ الهه اما با قاطعیت گفت: آره دانی، من میخواستم. مگه تو راه به راه با غریبه و آشنا به من نارو نزدی؟ مگه تو مهمونی مجید موسوی با اون دختره نکبت تو اتاق نبودی؟ مگه تا پای رابطه با دوست من نرفتی؟ لعنتی، تو حتی به زن برادرتم چشم داشتی. فکر کردی من سکوت کردم چیزی نمیفهمم؟ فکر کردی من احمقم که سرمو اینه برف کردم زیر برف؟ منم این کارو کردم تا بفهمی مزه نارو خوردن یعنی چی، تا یه بار و یه لحظه حال منو درک کنی. دروغ میگفت. شک نداشتم عباس به زور به الهه نزدیک شده بود. من صدای فریاد و التماسشو شنیده بودم. محال بود خودش به عمد به عباس نزدیک شده باشه. حاضر بودم قسم بخورم که داره دروغ میگه. صدای سیلی محکمی که دانیال به الهه زد تو گوشم زنگ میزد. عباس به سختی لای چشمشو باز کرد و ناله‌ای از درد کرد. با خودم گفتم این بهترین فرصته. باید تا دانیال و الهه دارن بحث میکنن عباس از اون اتاق ببرم. یقه لباسشو گرفتم و زیر گوشش نالیدم: پاشو عباس، پاشو، باید فرار کنی، وگرنه دانیال زندت نمیذاره. انگار فهمیده بود اوضاع چقدر خطرناکه که با همون ضعف شدیدش به زور از جا بلند شد. دانیال دستشو دو طرف گردن الهه گذاشته بود و فریاد میزد: دروغ میگی. عین چی دروغ میگی؟ تو خودت خواستی و بعد فریاد کمک خواستنت کل خونه و کوچه رو گرفته بود. اینو گفت و پرتش کرد روی زمین و خواست به عباس حمله ور بشه که الهه مچ پاشو گرفت و با گریه گفت: ولش کن. اون بدبخت رو ول کن. لعنتی، اون عقل درست درمونی نداره. تویی که خودتو عقل کل میدونی چرا به عالم و آدم چش داری؟ هان؟ خیلی مسخره بود. من و الهه هیچ نسبت خونی با عباس نداشتیم، اما در تلاش بودیم تا عباسو از دست برادر همخونش نجات بدیم. وقتی مکس دانیالو دیدم، مچ دست عباسو گرفتم و به سمت در اتاق کشوندمش. هرگز نمیخواستم برگردم و پشت سرمو نگاه کنم. تو اون لحظه فقط میخواستم عباسو نجات بدم. تازه از در اتاق بیرون زده بودیم. همه چیز تو یه لحظه اتفاق افتاد. صدای جیغ الهه و هشدارش به من واسه اینکه مراقب باشم و صدای قدمای بلند دانیال. تا خودم بجنبم، عباس فریادی از درد کشید و دستش از دستم رها شد و محکم زمین خورد. برای لحظه‌ای اصلا نفهمیدم چی شده. صداها تو سرم میپیچید. الهه جیغ میزد و دانیال افتاده بود به جون عباس و فریاد میزد. و من فقط جوی باریک قرمز رنگی که از پهلوی عباس روی زمین میریخت و میدیدم. فقط صدای ناله ضعیف و چشمای معصومی که درست این چشمای محسن بود و میدیدم. چشمای معصومی که یادآور برادر از دست رفتن بود و به آرومی داشت بسته میشد. درست این چشمای محسن که بسته شد و نتونستم براش کاری کنم. عجیب بود که توی اون بلوا من فقط بسته شدن چشماشو دیدم. چشماش بسته شد و انگار از حال رفت. صدایی تو سرم میگفت شاید مرده. حتما مرده. دانیال به پهلوش زده بود. نه یه بار و دو بار، نه یه جا و دو جا. تا جایی که جون داشت زده بود و خودش با رنگی که درست عین گچ دیوار بود چسبیده بود به دیوار پشت سرش و داشت به برادری که از بینش برده بود نگاه میکرد. اون لحظه جهنم بود. جهنمی که پایان نداشت. زانوم سوس شد و روی زمین فرود اومدم. الهه وحشت زده جلو اومد. از دانیالی که انگار روح به تن نداشت گذشت و جلوی عباس زانو زد. دست روی گردنش گذاشت و چشماشو بست تا تمرکز کنه و ببینه ضربان عباس میزنه یا نه. سر روی قلبش گذاشت و با گریه گفت: ساکت شو پوری، ساکت شو، بشنوم صدای قلبشو. دستمو محکم روی دهنم گذاشتم و به سختی جلوی گریه‌مو گرفتم. انگار 100 سال طول کشید تا الهه وحشت زده سرشو از روی قلب عباس برداشت و نالید: نمیزنه، قلبش نمیزنه. خواب بودم. همه چیزو تو خواب دیده بودم. مگه میشد همچین چیزی واقعیت داشته باشه؟
دانیال که عقب کشیده بود. اجازه داده بود من عباس از اونجا دور کنم. اصلاً اون چیزی که تو دستش بود و تو اون شرایط از کجا آورده بود؟ خودمو به سمت عباس کشوندم و با ناباوری دستی به چیزایی که روی زمین ریخته شده بود کشیدم و زمزمه کردم. این قرمزی خوبه. ننم میگفت هر وقت تو خواب این قرمزی رو ببینی خوبه. بعد به دلت راه نده الهه. باید بیدار بشیم. همش خوابه. آره، خوابه. الهه معطل نکرد. سریع از جا بلند شد و به سمت سالن دوید. نمیدونم چرا اینقدر این خوابم ترسناک بود. کاش یکی بود تا منو از این خواب کابوسوار نجات میداد. کمی بعد اما صدای ترسیده الهه به گوشم رسید که داشت آدرس خونه رو به اورژانس میداد. هنوز نمیدونستم دارم کابوس میبینم یا واقعا بیدارم. نمیدونم. اما میدونستم که تو اون لحظه تنها کسی که کمی به خودش مسلط بود الهه بود. تلفنو که قطع کرد برگشت تو راه رو. بازوی دانیالو که انگار جونی به تن نداشت و گرفت و هولش داد جلو و با قاطعیت گفت برو دانی، از اینجا برو. پای پلیس و اورژانس به اینجا باز بشه اول تو رو میبرن. پاشو برو. جلوی چشمای وحشت زده من زیر بازوی دانیالو گرفت و تو چشم هم زدنی از اونجا دورش کرد. چشمای سرخ دانیال اما تا آخرین لحظه به جسم بیجون برادرش و قرمزی که کل زمینو گرفته بود خیره شده بود. داشت از مخمصه فرار میکرد، اما جوری به عباس خیره شده بود که انگار نمیخواست تا ابد اون صحنه رو فراموش کنه. صحنه‌ای که شک نداشتم قراره تا روز مرگم جلوی چشمم باشه. تصویر چشمای سرخ شده ی دانیال، صورت بیرنگش و لرزش واضح بدنش. جوری که شک نداشتم اگه الهه بازوشو رها کنه همونجا میفته و نمیتونه قدم از قدم برداره. در کنارش تصویر صورت مظلوم عباس که لحظه به لحظه سفید و سفیدتر میشد. صداها تو گوشم میپیچید و کل فضا دور سرم میچرخید. انگار یکی داشت با طبل به سرم ضربه میزد. دلم میخواست چشم ببندم و وقتی چشم باز میکنم تو ده باشم. برگردم به روزی که ننه با جدیت بهم گفت اینا یه ریگی به کفش دارن و جواب رد بهشون بده و بیاد بهم بگه زن پسرموت شو. اگه زن رسا شده بودم تو اون لحظه و اون ساعت به جای اینکه کنار جسم بیجون شوهرم نشسته باشم داشتم زندگیمو میکردم. یه زندگی عادی کنار یه آدم عادی با اتفاقات عادی، عین بیپولی و بیکاری. رفت و برگشت الهه نفهمیدم چقدر طول کشید. وقتی برگشت بی‌محابا داشت گریه میکرد. شاید خودش هم باور نمیکرد که چه لحظات سختی رو پشت سر گذاشته. رفت تو اتاق و دوباره برگشت کنار من و کتفمو گرفت و بین گریه نالید. دزد اومده بوده پوری. گوش میدی به حرفم؟ دزد اومده بود. میخواست دزدی کنه. تو عباس میخواستی جلوشو بگیرید. میشنوی چی میگم؟ پوری گوشت با منه. اسمی از دانیال ببری بیچاره میشیم. به خدا دانیال نمیخواست این کارو بکنه. عصبانی بود. کنترلشو از دست داد. پوری به پات میافتم گوش بده به حرفم. ما باید درستش کنیم. خیره شدم بهش و نالیدم. چی رو درست کنیم؟ عباس مرده رو مگه میشه زنده کرد؟ اینو گفتم و جیغ کشیدم و هولش دادم عقب. واسه چی فراریش دادی؟ فکر کردی من ساکت میمونم؟ عباسو از بین برد. من داشتم میبردمش. اون فقط یه بچه بود. لعنتی، فقط یه بچه بود. صدای گریم بلند شد و چنگی به لباس عباس زدم. باورم نمیشد. مگه مردم به این سادگی‌ها بود؟ دلم داشت از سینه بیرون میزد. با صدای گرفته‌ای گفتم الهه، تقصیر خودت هم بود. خودت خوب میدونستی عباس بهت نظر داره. دیده بودی چطور بهت دست میزنه، چطور نگات میکنه. 100 بار فقط جلوی خودت گفته بود کاش تو زن من بودی. خدا ازتون نگذره، از جفتتون نگذره. شماها این بچه رو به کشتن دادید. شماها باعث مرگ این بچه شدید. الهه با غصه دوباره سرش رو روی قلب عباس گذاشت. نمیدونستم راست میگفت یا برای امیدوار کردن من بود که گفت قلبش میزنه. به خدا میزنه پوری. 4 دست و پا جلو رفتم و سرم روی قلبش گذاشتم. من چیزی حس نمی کردم. اما الهه با اطمینان میگفت زنده است. صدای زنگ در که بلند شد با جدیت رو به من گفت دزد اومده پوری. فهمیدی؟ دزد اومده. با هم درگیر شدید. تو هم بعد از بلایی که سر عباس اومده به من خبر دادی. حرفمون دوتا بشه اول از همه زبیده خانم پدر جفتمونو در میاره. اگه عباس پسرشه دانیالم پسرشه. اگه نمیتونی دروغ بگی ساکت بمون و هرچی من گفتم و تایید کن. وگرنه پای خودت هم گیره. اینو گفت و دوید تا در رو باز کنه. کمی بعد 2 مرد جوون برانکارد به دست
پشت سر الهه به سمت عباس اومدن. با دقت عباسو که میگفتن زنده است رو روی برانکارد گذاشتن و به سمت ماشین بردن. الهه تن بیجون منو از روی زمین بلند کرد. بی توجه به لباس خونگی که به تن داشتم دنبالش راه افتادم و با هزار جور خواهش و التماس پشت ماشین کنار جسم بیجون عباس نشستم و راهی مریض خونه شدیم. هنوزم فکر می‌کردم دارم کابوس می‌بینم. انگار راه نفس کشیدنم بسته شده بود. هر لحظه به چهره عباس نگاه می‌کردم و جیگرم آتیش می‌گرفت. تا رسیدم به مریض خونه اونقدر گریه کردم که حس می‌کردم نمیتونم قدم از قدم بردارم. آمبولانس جلوی در نگه داشت و 2 نفر به سرعت برانکاردو بیرون کشیدن و بی توجه به من وارد مریض خونه شدن. با قدمای بیجون پشت سرشون راه افتادم. الهه هم قرار بود ماشین بگیره و پشت سر ما بیاد، اما خبری ازش نبود. وارد محوطه اصلی شدم. از زنی سفیدپوش سراغ عباسو گرفتم. اشاره‌ای به انتهای راه رو کرد و گفت: انتهای راه رو برو سمت چپ. دستمو به دیوار گرفتم و چند تا نفس عمیق کشیدم. پاهام دیگه تحمل وزنمو نداشت. پرستار انگار متوجه حالم شد، سری به سمتم اومد و با نگرانی گفت: خوبی خانوم؟ رنگ به صورت نداری. دیگه صداشو اما نمیشنیدم. فقط تصویر به هم خوردن لباشو میدیدم. چند تا نفس عمیق کشیدم و چشمامو چند باری باز و بسته کردم. دست پرستار که به سمتم دراز شد، دیگه چیزی نفهمیدم. زانوم سوز شد و بین زمین و هوا معلق شدم و چشمام کامل بسته شد. وقتی چشم باز کردم توی اتاق بزرگ 3 تخته بودم. پرده اتاق رو کشیده بودن، اما از گوشه پرده کنار رفته مشخص بود دمدمای صبح. سرومی به هم وصل بود و 2 تا بیمار دیگه و همراهاشونم همه خواب بودن. به سختی نشستم و نگاهی به اطراف انداختم. سرم درد می‌کرد و دستی بهش کشیدم. سرمو باند پیچی کرده بودن. حدس می‌زدم موقع از حال رفتن سرم به جایی خورده باشه. دست چپم تو گچ بود و از گردنم آویزون بود. نمی‌فهمیدم چی به سرم اومده. نیم ساعتی گذشت که بالاخره در اتاق باز شد و پرستاری وارد اتاق شد. با التماس گفتم: اون بیماری که آوردیم حالش چطوره؟ یه مرد جوان بود که پرستار همونطور که داشت چیزی تو کاغذ یادداشت می‌کرد گفت: بردنش مراقبت‌های ویژه. فعلا علائم حیاتیش پایینه. نگران نباش. دکتر زاکری شخصا اومده و سفارششو کرده. اما چون ضربه خورده بود، ما با پلیس تماس گرفتیم. دکتر دیر رسید. وگرنه اگه میدونستیم آشنای دکتر هستید، اصلا به پلیس خبر نمیدادیم. خودت هم وقتی زمین خوردی یکم سرت آسیب دید. ولی چیز جدی نیست. دستت هم شکسته بود. کوفتگی و ورم خیلی بدی داشت. فعلا باید یه مدت تو گچ بمونه. دکتر زاکری خودش شخصا اومده به همه چیز رسیدگی میکنه. صبح که بشه خودت هم میبریم توی اتاق خصوصی. کمی فکر کردم. کسی رو به این اسم اصلا نمیشناختم. از پرستار خواهش کردم اجازه بده برم دیدن عباس. اونم وقتی خواهش التماس منو دید سرممو قطع کرد و کمکم کرد تا از تخت پایین بیام. با کمکش به سمت مراقبت‌های ویژه رفتیم. جلوی در چشمم به الهه و مرد تقریبا جوونی افتاد. وقتی پرستار اونو دکتر زاکری خطاب کرد، فهمیدم این مرد آشنای الهه است. الهه سری نزدیکم شد و زیر بازومو گرفت. بهتری عزیزم. با خشم نگاش کردم. پرستار اشاره‌ای به دکتر کرد و گفت: پلیس تو بخشه. لطف کنی زودتر بیایید برای مشخص شدن علت حادثه. اینو گفت و ما رو تنها گذاشت. الهه با بغض گفت: پوری جون، عباس زنده است. دکتر زاکری شوهر خواهر منه. خودش شخصا ویزیتش کرده. میگه حالش خوبه. نگران نباش. ما الان باید شر این ماجرا رو از سر خودمون کم کنیم. اگه اسمی از دانیال برده بشه، خلاصیش از این مخمسه غیر ممکن میشه. خودت میدونی زبیده خانم چقدر روی دانیال حساسه. من و تو که اصلا کاری نیستیم. تهش هر اتفاقی بیفته باید تو خانواده بین خودشون حل بشه. با خشم و عصبانیت نگاش کردم و گفتم: مردی که روی اون تخت خوابیده شوهر منه. چطور میتونی بگی من کاری نیستم؟ الهه با ملایمت دست روی بازوم کشید و گفت: اتفاقیه که افتاده عزیزم. خودت همه چیزو میدونی. لازم نیست من دوباره واسط بگم. یه دقیقه گوش بده به من پوری. اگه ما حقیقتو بگیم دیگه نمیتونیم این دردسر رو از سر دانیال کم کنیم. میگیم دزد زده به خونه. از در پشتی اومده داخل و خواسته دزدی کنه که شما با خبر شدید. اول تو خواستی مانعش بشی که کتکت زده و باعث شکستن دستت شده. بعدم عباس اومده جلو و تهش این اتفاق افتاده. من هر رد و اثری که از دانیال تو اون خونه بود و پاک کردم. 3 تا شاهد عاقل و بالغم دارم که میتونن شهادت بدن دانیال اون ساعت و اون شب تا صبح پیش اونا بوده. بی خود خودتو خراب نکن. عباس به هوش میاد.
حالش هم بهتر میشه. تهش اونی که همه کاسه کوزه ها سر شکسته میشه تویی. دکتر که مردی تقریباً 40 ساله بود نزدیک شد و گفت الهه درست میگه خانم. من نمیذارم ماجرا بیخ پیدا کنه. شما هم بگو صورت اون دزد اصلا ندیدی. بگو نقاب به صورتش بود. خواستم حرفی بزنم که پرستاری صدامون کرد و ازمون خواست بریم سمت ایستگاه پرستاری. نمیدونستم کار درست و غلط چیه. اما به قول الهه تهش تمام کاسه کوزه ها سر من شکسته میشد. 2 مرد، یکی جوانتر و یکی مسن‌تر، برای سوال جواب کردن از من اومده بودن. مو به مو حرفایی که الهه بهم گفته بود و تکرار کردم. گفتم شب خواب بودم که صدای شکستن چیزی رو شنیدم. وقتی اومدم پایین دیدم یکی تو خونه است. خیال می‌کردم چون یه نفره میتونم از پسش بر بیام. واسه همینم بهش حمله کردم. اونم محکم هلم داد سمت دیوار که باعث شکسته شدن دستم شد. وقتی فریاد زدم، عباس با عجله پایین اومد و سعی کرد اون مردو بیرون کنه. اما موفق نشد. اون مرد افتاد به جونش و حسابی کتکش زد و وقتی دید عباس دست بردار نیست، بهش با اون وسیله حمله ور شد. اونقدر گریه کرده بودم و بدنم میلرزید که پلیس نتونست یا سوال جوابم کنه. از یادآوری اتفاقاتی که از سر گذرونده بودم داشتم دیوونه می شدم. و بدتر از اون این بود که باید تو اون شرایط حواسم رو جمع می کردم تا اسمی از دانیال برده نشه. قرار شد برای تحقیقات بیشتر و سوال جواب کردن مفصل تر من پلیس به خونه بیاد. منم عصر همون روز از مریض خونه مرخص شدم و راهی خونه شدم. عباس اما علائم حیاتیش پایین بود و از زبون دکترش شنیده بودم که اصلا معلوم نیست به هوش بیاد یا نه. دکتر زاکری انگار زیادی آشنا داشت که قرار بازرسی خونه رو گذاشت برای فردا صبح. به شرط اینکه تو خونه دست به هیچی نزنیم و اجازه بدیم صحنه جرم همون جوری که هست باقی بمونه. دلم راضی نمیشد برم خونه. میخواستم پیش عباس بمونم، اما الهه خیالم رو راحت کرد که پرستارا طبق سفارش دامادشون هوای عباس رو دارن. بعدم هر دو با هم برگشتیم سمت خونه. سوار ماشین پدر الهه که شدم، با صدای گرفته‌ای گفتم زبیده خانم از ماجرا خبر داره؟ الهه با نگرانی گفت نه جونم، ما که شماره‌ای ازشون نداریم. حتی نمیدونیم دقیقاً تو کدوم شهرن. آخرین باری که باهاشون حرف زدم سمت جاده چالوس بودن. مگه نگفتی هر شب ساعت 7 زنگ میزنه خونه؟ پس امشب که زنگ زد ماجرا رو واسهشون میگیم تا برگردن. با تردید گفتم بهشون بگم دانیال؟ الهه به تندی نگام کرد. مشخص بود حتی پدرش هم حقیقت رو نمیدونه. چون با تعجب گفت الهه جان بابا، دانیال پیداش نشد. از دوست و رفیقاش سراغش رو بگیر. هرچی نباشه پای جون برادرش وسطه. باید هرچه زودتر یکی از اقوام درجه یکش بیاد بالا سرش. الهه با درموندگی گفت پیداش میکنم پدر. من که همش مریض خونه بودم. فرصت نکردم اصلا دنبالش بگردم. بعدم فشاری به بازوی من آورد و زمزمه کرد اینجا چیزی نگو. با غصه خیره شدم به خیابون. داشتم به این فکر میکردم که کاش میتونستم زمانو به عقب برگردونم. اون وقت هرگز نمیذاشتم الهه شب تو اون خونه بمونه. اشک کل صورتمو خیس کرده بود. خودمو تو اون ماجرا به شدت مقصر میدونستم. من باید حرفای زبیده خانمو جدی میگرفتم و خجالتو میذاشتم کنار و اجازه نمیدادم که الهه تنها بیاد تو اون خونه. همونطور که جلوی دانیالو گرفته بودم و اجازه نداده بودم تنها بیاد. اشتباه کردم که روم نشد به الهه بگم شبا نباید تنها تو اون خونه پیش ما بگذرونی. جلوی در خونه که رسیدیم الهه رو به پدرش گفت من میرم پیش پوری، امشبم پیشش میمونم پدر. میدونید که تنهاست. آقا ارسلان پدر الهه نگران گفت بهتر نیست هر دو بیاید خونه خودمون؟ به هر حال دیشب دزد اومده تو اون خونه. در پشتی رو هم که گفتید شکسته. تازه پلیس هم تاکید کرد دست به چیزی نزنید تا برای تحقیقات بیان. الهه دست باشه گفت خب باشه. پس ما میریم منتظر تماس زبیده خانم میمونیم. بعد از تماسش واسه خواب میایم خونه خودمون. الهه خیال پدرش رو راحت کرد که مراقب هستیم و بعد هر دو به سمت خونه رفتیم. الهه در حیاطو باز کرد و وقتی از رفتن پدرش مطمئن شد آهسته گفت دانیال تو خونه است. وحشت زده نگاش کردم و قدمی به عقب برداشتم. از مردی که قصد جون برادر خودشو کرده بود هراس داشتم. واسه همین با وحشت گفتم نمیام تو. الهه بازومو گرفت و غرغر کنان گفت وا، مگه با جانی طرفی که اینجوری میگی؟ باید حرفامونو یکی کنیم واسه فردا که پلیس میاد. میدونی چقدر شتیل دادم تا قرار بازرسی خونه بیفته فردا؟ دستمو از تو دستش کشیدم بیرون. قدمی به عقب برداشتم و با گریه گفتم
من هرچی گفتی رو به پلیس گفتم. بیشتر از این نمیتونم دروغ بگم. از دروغ گفتن تو این مدت هیچ خیری به من نرسیده. دلم نمیخواد دوباره با این دروغا زندگیم به هم بپاشه. الانم پا نمیذارم تو خونه‌ای که اون مرد داخلشه. الهه با حرص دستمو گرفت و هلم داد داخل. مطمئن باش زبیده خانومم جای من بود، همین کارو میکرد و همین حرفا رو میزد. یکم فکر کن پوری. ما الان باید این گندی که زده شده رو جمع کنیم. در حیاط و بست و ادامه داد. دانیال به اندازه کافی به هم ریخته است. من ازش خواستم اینجا بمونه تا یکم حالش بهتر شه. تو رو خدا جوری رفتار نکن انگار عباس بی تقصیر بوده. با عصبانیت نگاهمو ازش گرفتم. یه جوری حرف میزد انگار مقصر 0 تا 100 عباس بود. انگار رفتار و برخوردای خودشو برخلاف اونچه که زبیده خانم بارها بهش تذکر داده بود و فراموش کرده بود. من نمیخواستم بگم عباس مقصر نیست، ولی الهه هم ناخواسته و البته با بی‌توجهی به حرفا و تذکرای زبیده خانم واقعا مقصر بود. دانیال طبقه بالا بود، تو اتاق سیما نشسته بود. رنگش عین گچ دیوار بود و چشماش سرخ بود. با دیدن ما از روی تخت سیما بلند شد، اما به حدی گیج بود که نتونست سر پا بمونه و افتاد رو تخت. الهه دوید پایین تا براش آبغن بیاره. با رفتن الهه قدمی به سمت در اتاق برداشتم و با نفرت به مردی نگاه کردم که معلوم بود جونی به تن نداره و با عصبانیت و خشم گفتم حالت خوبه؟ از اینکه عباس بدبخت رو انداختی رو تخت مریض خونه خوشحالی؟ میدونی دکتر گفت ممکنه به هوش نیاد؟ اینا رو گفتم و بغضم ترکید و شروع کردم به گریه و روی زمین نشستم و نالیدم. چطور میتونی بعد این زندگی کنی؟ چطور میتونی تو این خونه رفت و آمد کنی؟ تو چطور آدمی هستی که برادر خودتو انداختی رو تخت مریض خونه و با خیال راحت اومدی اینجا نشستی؟ دانیال با صدایی گرفته‌ای که هرگز ازش نشنیده بودم گفت نگو، این حرفا رو نزن. من به حد کافی حالم بد هست. از وقتی رفتید نتونستم چشم رو هم بذارم. تو خودت شاهد بودی. دیدی با الهه چی کار کرد. حق بده. حرفشو قطع کردم و جیغ زدم. برادر تو عقلش عین بچه‌ها بود. مگه خودتون نمیگفتید یه بچه 6 سال است؟ مگه نمیگفتید شیرین عقله؟ لعنتی، تو خودت چند بار خواستی به من نزدیک بشی. تویی که خودتو عقل کل میدونی، مگه به من چشم نداشتی؟ چطور واسه تو کار درستی بود، ولی به خاطر همون کار قصد جون برادر تو کردی. الهه با قدمای بلند به همون نزدیک شد. با دست منو عقب زد و خشمگین گفت چی کار میکنی پوری؟ حال و روزشو نمیبینی؟ برو تو اتاقت استراحت کن. داروهاتو هم بخور. با نفرت عقب رفتم. مقصر حال و روز عباس هر دو نفرشون بودن. درسته من نباید الهه رو تو خونه راه میدادم، ولی اونجا خونه من نبود که اختیارش دست من باشه. رفتم تو اتاق و قرصا و مسکنایی که دکتر داده بود و خوردم و سعی کردم کمی بخوابم، اما مگه خواب به چشمم میومد؟ هر بار چشم میبستم کابوس میدیدم. دلم لحظه ای آروم و قرار نداشت. صدای زنگ تلفن که بلند شد، سراسیمه از روی تخت بلند شدم و بیرون رفتم. الهه کنار تلفن ایستاده بود و نگران بود. منو که دید با ملایمت گفت کل ماجرا رو نذاری کف دستشونا. بگو دزد زده به خونه باید بیاد. یا نه، بگو عباس مریض احواله، بعد جور سرما خورده، مریض خونه بستریش کردن باید بیاید. آره، اینو بگو بهتره. تلفن بعد از چند بار زنگ خوردن قطع شد. با لجبازی گفتم من بهشون دروغ نمیگم. الهه با حرص دست سالممو گرفت و گفت خیلی خوب، کل ماجرا رو بذار کف دستشون. احمق، اونا کیلومترها از اینجا دورن، سکته میکنن تا برسن. تو اصلا عقل تو سرت هست یا کمر بستی به نابودی این خانواده؟ دستمو از دستش کشیدم. صدای زنگ تلفن که بلند شد با خشم گفتم فعلا که تو یکی از اعضای این خانواده رو انداختی رو تخت مریض خونه. و تلفنو برداشتم. زبیده خانم پشت خط بود. نگران گفت چرا جواب تلفنو نمیدی پوری؟ نمیگی من نگران میشم؟ لب گزیدم و گفتم ببخشید، حمام بودم. چه وقت حمامه؟ بهت که گفتم من این ساعت زنگ میزنم. عباس چطوره؟ دانیال و الهه بهتون سر میزنن؟ به الهه بگو فردا همچین ساعتی بیان یکم با دانیال حرف بزنم. نیم نگاهی به دانیال که با چشمای سرخ داشت نگاه میکرد انداختم و با هزار تردید گفتم میشه برگردید؟ چیزی شده؟ حالت خوبه؟ صدات چرا میلرزه؟ نفس عمیقی کشیدم و سعی کردم از راه دور نگرانشون نکنم. من خوبم، ولی عباس یعنی طوریش نیستا، یکم سرما خورده. دیشب آقا دانیال بالا سرش بود. دید تبش بالاست، بردنش مریض خونه.
منم تا چند ساعت قبل پیشش بودم و تازه برگشتم خونه. خیلی بیقراری شما رو میکنه. زبیده خانم وحشت زده گفت خاک بر سرم. پس این همه خواب آشفته دیدم بی دلیل نبود. حالش چطوره؟ کجا بستری شده؟ چرا تبش بالا بوده؟ چی کارش کردی؟ الان با کی تو خونه ای؟ کلاف از سوالای تموم نشدنیش گفتم میشه زودتر بیاید. آقا دانیال عباسو برده مریض خونه. خودش هم پیششه. منتها مدام اسم شما رو میبره. اگه بتونید بیاید. حرفمو قطع کرد و گفت ما همین الان حرکت میکنیم. بعدم بی خداحافظی گوشی رو گذاشت. با نگرانی روی زمین نشستم و گفتم وقتی اومدن چی بگم؟ چی جوابشونو بدم؟ عباسو به من سپرده بودن. چطور بگم چه بلایی سرش اومده؟ الهی کنارم نشست و کلافه گفت هر چی به پلیس گفتی، هر چی به خانواده من گفتی، همونو به زبیده خانومم میگیم. فهمیدی؟ هیچ کسی جز ما 3 نفر نباید چیزی از حقیقت بدونه. آهی کشیدم و از جام بلند شدم. داروها گیجم کرده بود و به شدت خوابم میومد. در اتاقم از پشت قفل کردم و کلیدش رو روش نگه داشتم و گرفتم خوابیدم. اولش فکر و خیال نمیذاش خواب به چشمم بیاد. اما اثر داروها اونقدر زیاد بود که بی اختیار چشمام بسته شد. با شنیدن مشتای محکمی که به در میخورد چشم باز کردم. گیج و منگ نشستم و دستی به سر دردناکم کشیدم. صدای پرخشم الهه به گوشم میرسید که میگفت چرا درو باز نمی‌کنی؟ بیا بیرون، پلیسا اومدن. با سستی از جا بلند شدم. درو باز کردم و نگاهی به ساعت انداختم. ساعت از 9 صبح گذشته بود. الهه بازومو گرفت و گفت برو دست و صورتتو بشور، میخوان سوال جوابت کنن. و منو کشون سمت سرویس. حواست هست پوری؟ یادت نرفته چی بهت گفتم که اسمی از دانیال نمیبری. دزد زده بوده به خونه و در پشتی رو شکسته و وارد خونه شده. برای بار 1000م حرفایی که باید به پلیس میزدم و برام تکرار کرد. و وقتی خیالش راحت شد که من همه رو فهمیدم تا پایین همراهیم کرد. قرار بود بگیم دانیال به یه سفر 3 روزه رفته و هنوز نتونسته برگرده. چون حال دانیال اونقدر خراب بود که هر کسی با یک بار دیدنش متوجه میشد کاسه زیر نیم کاسه است. نمیدونستم دانیال هنوز تو ساختمونه یا الهه اونو جای دیگه‌ای مخفی کرده. هرچی که بود قرار بود گندی که اونا زده بودن و من جمع کنم و بابتش 1000 تا دروغ بگم. دروغی که قسم خورده بودم دیگه تو زندگیم واردش نکنم. چند تا زن و مرد تو خونه بودن. مردی که از همه سن بالاتر بود و قبلا تو بیمارستانم سوال جوابم کرده بود با قلم و کاغذی به هم نزدیک شد و من تلاش کردم تمام حرفای الهه رو مو به مو براش تکرار کنم. اما خب این وسط به خاطر دروغایی که میگفتم بعضی از حرفام با هم نمیخون. مخصوصاً که هیچ چیزی از خونه کم نشده بود و این براشون قابل باور نبود که دزدی بیاد و این همه دردسر رو به جون بخره تهش هم هیچی از خونه نبره. مشغول حرف زدن بودیم که یه دفعه الهه به طرفم اومد و گفت زبیده خانوم داره میاد تو. وحشت زده از پنجره نگاهی به حیاط انداختم. زبیده خانوم ترسیده از دیدن اون همه پلیس و ماشین پلیس با عجله وارد ساختمون شد. به محض دیدن ما جلو اومد و گفت چی شده؟ عباس کو؟ اینا اینجا چی کار میکنن؟ اینجا اصلا چه خبره؟ رنگ به صورت نداشت. جوری که الهه سری کمکش کرد تا بشینه و خودش هم 2 تا شربتی براش بیاره. مردی که داشت سوال جوابم میکرد اشاره‌ای به زبیده خانوم کرد و گفت با جوونی که تو کماست چه نسبتی داره؟ اینو که گفت زبیده خانوم جیغی کشید و گفت کی تو کماست؟ دانیال کو؟ الهه چرا حرف نمیزنید؟ سری به سمتش رفتم و گفتم چیزی نیست. عباس یعنی دزد اومده بود تو خونه. عباس باهاش گلاویز شد. از شدت گریه دیگه نتونستم ادامه بدم. الهه حق داشت. نمیتونستیم به زبیده خانم حقیقتو بگیم چون قطعاً بلایی سرش میومد. افسر پلیس که دید من توان حرف زدن ندارم با ملایمت اشاره به یکی از پلیسای زن کرد تا هوای زبیده خانمو داشته باشه و خودش گفت نگران نباشید خانم، طوری نیست. دزد زده به خونه. ما هم برای انجام تحقیقات اومدیم. قطعاً اون دزدو گیر میاریم. پسرتون گویا گلاویز شدن و آسیب دیدن. پزشکشون امیدوار بودن زودتر به هوش بیان. زبیده خانم یه دفعه از جا بلند شد و حمله کرد سمت من و سیلی محکمی نثارم کرد و جیغ کشید سپرده بودمش به تو. کدوم گوری بودی وقتی اون بچه با دزد گلاویز شده بود؟ با گریه خودم عقب کشیدم. الهه و زن دیگه‌ای که اونجا بودن به سختی زبیده خانم عقب کشیدن و تلاش کردن آرومش کنن. میدونستم تهش کاسه کوزه ها سر من بدبخت شکسته میشه.
زبیده خانم داد و هوار میکرد و میگفت اگه تار موی از سر پسرم کم بشه بلایی سرت میارم که مرگ تو آرزو کنی. یادش رفته بود عمری عباسو از همه مخفی کرده بود، چون آرش میومد مردم بفهمن که بچه شیرین عقل داره، چون نمیخواست نگاه پرترحم مردم سنگینی کنه روی شونه‌هاش. عمری اون بچه رو محدود کرده بودن، از کوچکترین لذت‌ها محرومش کرده بودن و مدام تو خونه مخفیش میکردن که کسی نفهمه همچین بچه‌ای دارن. حالا که افتاده بود رو تخت مریض خونه، واسش یقه چاک میداد و مرثیه میخوند. روی مبل نشستم. الهه و اون زن به سختی زبیده خانومو بردن تو اتاقش تا لباس عوض کنه و بره مریض خونه. واسم سوال بود چطور تنها برگشته و چطور انقدر زود رسیده. افسر پلیس که دید حال من بده، زیاد تو جزئیات ریز نشد و در نهایت با گرفتن چند تا عکس از محل حادثه و بردن یه سری مدارک دیگه از خونه بیرون رفتن. بعد از رفتنشون الهه همراه زبیده خانم اومد پایین. زبیده خانم جوری با نفرت نگام میکرد انگار منو با استوبانی تمام اتفاقات میدونست. من قصد نداشتم سکوت کنم یا دروغایی که الهه گفته بود و براش تکرار کنم تا تهش من بشم آدمبده ماجرا و اونا بی تقصیر. دنبال فرصتی بودم تا کل حقیقتو به زبیده خانم بگم. واسه من مهم نبود عواقب گفتنش چیه. اینجوری لااقل منو به تنهایی مقصر این اتفاقات نمیدونست. الهه به سختی زبیده خانم راضی کرد که بدون حرف زدن با من از خونه بیرون برن. منم از ترس اینکه دوباره کتک بخورم گوشه‌ای نشسته بودم و سعی می‌کردم زیاد تو دیدش نباشم. بعد از رفتنشون با حس گرسنگی شدیدی که داشتم به سمت آشپزخونه رفتم. داشتم واسه خودم لقمه نون پنیر می‌گرفتم که با شنیدن صدای گرفته دانیال ترسیده جیغی کشیدم و لقمه رو زمین انداختم. دانیال با ناراحتی گفت نترس، چرا جیغ می‌کشی؟ کاری باهات ندارم. فقط اگه میشه یه زنگ بزن مریض خونه ببین حالا عباس چطوره. با نفرت نگاش کردم و گفتم خودت زنگ بزن، لال که نیستی. سرشو بین دستاش گرفت و جلوی در نشست روی زمین و با حالی خراب گفت اینجوری با من حرف نزن پوری، من داغونم، دارم سکته میکنم. به خدا از لحظه‌ای که اون اتفاق افتاده پلک رو هم نذاشتم. اگه بلایی سرش بیاد من چیکار کنم؟ تو رو به هر کی میپرستی زنگ بزن ببین حالش چطوره. با اکراه از کنارش رد شدم و شماره مریض خونه رو که الهه روی تیکه کاغذ نوشته بود و کنار تلفن بود و برداشتم و شروع کردم به گرفتن شماره. بعد از اینکه وصل شد با کلی شک و شونه زدن بالاخره تونستم از پرستار بخش سراغ عباسو بگیرم. پرستار وقتی فهمید همسر عباسم با ملایمت گفت حال دقیقشو باید از پزشک خودش بپرسید، ولی تا جایی که من در جریانم علائم حیاتیش هیچ تغییری نکرده. اتفاقاً مادرشون همراه همون زن جوون و دکتر زاکری الان تو اتاق پزشکن. ازش تشکر کردم و تلفن رو گذاشتم و مختصر حال عباسو به دانیال منتقل کردم. دانیال سرش رو بین دستاش گرفت و نالید اگه بلایی سرش بیاد چی؟ من چطور زندگی کنم؟ با بیزاری از جا بلند شدم و گفتم مگه تو این سالایی که عباس بود یه بار براش برادر بودی؟ غیر اینکه همیشه تحقیرش کردی و پنهونش کردی؟ حتی یه بار نخواستی کنارش بشینی و باهاش 2 کلمه حرف بزنی؟ مگه عباس امروز تو این خونه زندگی میکرد؟ نه، عباس فقط یه زندونی بود. یه زندونی که شماها با بیرحمی تو این 4 دیواری حبسش کرده بودید. نه از بچگیش چیزی فهمید و نه از روزایی که بچگی میکرد و شما شرمتون میشد به کسی معرفیش کنید. اگه دور از جونش بلایی سرش اومد عین تمام این سالها زندگی کن، مثل روزایی که عین خیالت نبود برادری داری. حرفمو زدم و با عجله از پله‌ها بالا رفتم و خودمو تو اتاقم حبس کردم. درسته دانیال از کارایی که کرده بود پشیمون بود، اما من نمیتونستم بهش اعتماد کنم و تو اون خونه باهاش تنها بمونم. واسه همینم در اتاقو قفل کردم و دیگه ازش بیرون نیومدم. نزدیکای ظهر بود که صدای زنگ در بلند شد. سری دویدم و از پنجره سالن نگاهی به کوچه انداختم. زبیده خانم و الهه بودن. الهه زیر بغل زبیده خانمو گرفته بود و زیر گوشش حرف میزد. سری دویدم و درو باز کردم و نگران به سمت حیاط رفتم. الهه زبیده خانمو به سختی کشون داخل. در سالن رو باز گذاشتم و خودم کمی عقب رفتم. زبیده خانم گریه میکرد و منو نفرین میکرد که با استوبانی درد و رنج بچه شدم. همین که وارد سالن شدن و الهه برای لحظه‌ای بازوشو رها کرد، زبیده خانم از فرصت استفاده کرد و به سمت من حمله ور شد. تا بخوام به خودم بیام موهام تو چنگ زبیده خانم بود و سرمو داشت به دیوار میزد. از درد جیغی کشیدم و سعی کردم خودم رو عقب بکشم،
الهه سری به فریادم رسید و زبیده خانم عقب کشید. زبیده خانم اما نفس میزد و اگه دستش به هم میرسید قطعا زندم نمیذاشت. فریادی کشید و با نفرت نگام کرد و گفت نمیذارم زنده بمونی اگه بلایی سر بچم بیاد. به جون خودش قسم زندت نمیذارم اگه بچم از روی تخت مریض خونه بلند نشه. حقیق کنان دستی به سرم کشیدم. دست شکستم به دیوار خورده بود و درد کل وجودم رو گرفته بود. به سختی رو زمین نشستم و تو خودم جمع شدم. الهه به هر بدبختی بود زبیده خانم روی مبل نشوند و با چشم و ابرو اشاره‌ای به من کرد که ساکت باشم و چیزی نگم. خودشم کنارش نشست و همونطور که شونه‌هاشو ماساژ میداد گفت تو رو خدا زبیده جون نکنید. این دختر بیچاره چه تقصیری داشته؟ دزد زده به خونه. کاری از دستش ساخته نبوده. میبینید که چه بلایی هم سر خودش اومده. زبیده خانم اما با خشم و عصبانیت گفت از کجا معلوم راست بگه؟ اصلاً از کجا معلوم همون مرتیکه؟ همون رفیقش. از کجا معلوم با اون دست به یکی نکرده تا بچه منو از بین ببره و خودش به مراد دلش برسه؟ این همه ساله ما اینجا زندگی میکنیم سابقه نداشته دزد به خونه یه کسی بزنه. اصلاً چطور دزدی بوده که 1 قرون پول با خودش نبرده؟ کم طلا و پول نداشتیم تو گاف صندوق بالا. به خدا قسم این لجن یه ریگی به کفش داره. وگرنه چرا دزد باید بیاد به پهلوی بچه من بزنه؟ اصلاً مگه عباس شبا قرص نمیخوره؟ بچه‌م وقتی خوابش میبرد محال بود از خواب بیدار شه. فکر کردی من ساکت میمونم؟ حجت که بیاد اول از تو شکایت میکنی. تو رو میندازم زندون. ای لعنت به من و لعنت به روزی که پای تو رو به این خونه باز کردم. اونقدر نفرینم کرد و تهدیدم کرد که دیگه طاقت نیاوردم. بی توجه به چشم و ابرو اومدنای الهه با خشم فریاد زدم کار دانیال بود. اینو که گفتم زبیده خانم با وحشت خیره شد بهم. انگار نفهمید چی گفتم و چی شنیده. الهه به سمتم دوید و گفت پوری جون قربونت برم. قرصاتو خوردی؟ بیا کمکت کنم بریم بالا. لباس عوض کن یکم استراحت کن. رنگ برو نداری. دستشو پس زدم و با عصبانیت گفتم دست از سرم بردار. چرا مجبورم میکنی دروغ بگم؟ چرا نمیذاری حقیقتو بهشون بگم؟ من چه گناهی کردم که همه کاسه کوزه ها سر من شکسته بشه؟ غیر از اینه که یه شب تو رو راه دادم تو این خونه. تازه همونم من کاری نبودم. تو خودت بریدی و دوختی و بلند شدی اومدی اینجا. الهه در حالی که اشکاش سرازیر شده بود گفت تو رو خدا تو قول دادی پوری. قرارمون یادت رفته؟ بی توجه به گریه هاش گفتم من با تو هیچ قول و قراری ندارم الهه. خیال نکن من اونقدر ساده و احمقم که تمام تقصیراتو گردن بگیرم. سری بعدم که پلیس سوال جوابم کرد حقیقتو میگم. تاوانشم هرچی باشه هممون میدیم. چون هممون مقصریم. زبیده خانوم با صدای ضعیفی گفت چی میگی؟ دانیال کو؟ الهه چرا این پسر پیداش نیست؟ میدونستم دانیال تو خونه است. چون جرأت بیرون رفتن از خونه رو نداشت. الهه رو کنار زدم و ترسو کنار گذاشتم و با جسارت گفتم دزد به خونه نزده زبیده خانم. اونی که به پهلوی پسرتون زده نه دزد بوده نه رفیق من. دانیال زده. دانیال به پهلوی عباس زده. خودش هم همینجاست. حتما بالاست. یا شایدم تو اتاق یکی از دخترها. حرفم تموم نشده بود که زبیده خانم دست روی قلبش گذاشت و آخی گفت. رنگش شده بود عین گچ دیوار و قلبش رو تو مشتش گرفته بود. الهه با عصبانیت منو کنار زد و گفت خوب شد راحت شدی؟ عباس بس نبود میخوای این زنو هم بندازی رو تخت مریض خونه؟ بی توجه به حرفای الهه دویدم و قرص زبیده خانومو از تو کیفش برداشتم. خیلی وقت بود قرص قلب میخورد. خودش میگفت درست از روزی که فهمیدم عباس هیچ وقت نمیتونه عین یه آدم عادی زندگی کنه یه سکته رو رد کردم و بعد از اون همیشه قرص میخورد. به سختی قرصو به خوردش دادم. کمی بعد یواش یواش رنگ به صورتش برگشت و خواست حرفی بزنه که صدای ماشینی به گوشم رسید. آقا حجت و دخترها اومده بودن. بعدها فهمیدم زبیده خانم به محض شنیدن خبر خودشو به تهران رسونده و از اونجا با پرواز مستقیم اومده. و آقا حجت و دخترها با ماشین برگشتن. الهه از جا بلند شد و از پنجره نگاهی به بیرون انداخت و گفت آقا جون و دخترها اومدن. دوی جلوی زبیده خانم و با زبون بازی گفت نذارید کسی بفهمه پای دانیال وسط بوده. اگه ماجرا دهن به دهن بچرخه دیگه نمیشه جمعش کرد. به سختی لب باز کردم و ماجرا رو مو به مو برای زبیده خانم تعریف کردم. از دعوای دانیال و الهه تا عکس‌العمل عباس در برابر الهه و پوششی که اون شب داشت. از شب موندنش و تمام اتفاقات بعدش.
از عباسی که منو تو اتاق حبس کرده بود و خودش تنهایی رفته بود سراغ الهه، تا دانیالی که خشم بهش غلبه کرده بود و با اون وسیله‌ای که تو جیبش بود به جون برادرش افتاده بود. حرفم که تموم شد، زبیده خانم از شدت گریه نفسش بالا نمی اومد. وضع ما هم بدتر از اون نبود. الهه بلند بلند گریه می کرد و انگار توان مرور کردن اون شب نحس و نداشت که وسطای حرفم از جا بلند شد و به حیاط پناه برد. حرفم که تموم شد، زبیده خانم با دلخوری گفت: بهت گفته بودم الهه رو تنها تو این خونه راه نده. چقدر تأکید کردم. چند بار بهم گفتی خیالم راحت باشه. چی کار کردی پوری؟ با زندگی بچه من چی کار کردی؟ اگه عباس از روی اون تخت لعنتی بلند نشه، من با این درد چی کار کنم؟ آخه لعنتی، تو که میدونستی اون بچه عقل درست درمونی نداره. تو که میدونستی به الهه چشم داره. ای خدا لعنتت کنه الهه. چند بار بهت گفتم جلوی این بچه لباس درست تنت کن. این امید نیست که جلوش هر جور خواستی بگردی. چند بار گفتم اینقدر بهش نزدیک نشو. نزار لمست کنه. نزار ببوستت. گفتم عباس من دلش نازکه. خیلی زود دل بسته میشه. ای خدا لعنتت کنه که اینقدر به این بچه محبت کردی که تهش این بلا سرش اومد. جالب بود. زبیده خانم من و الهه رو مقصر این اتفاق میدونست، اما حتی اسمی از دانیال نمیبرد. با اینکه تو اون ماجرا من و الهه تمام تلاشمون رو کرده بودیم تا عباس از دست دانیال نجات بدیم، اما موفق نشده بودیم. دانیال گم و گور شده بود. انگار وقتی صدای فریاد منو شنیده بود و فهمیده بود مادرش همه چیزو فهمیده، ترجیح داده بود گم و گور بشه تا اینکه بخواد جواب مادرشو بده. خبر نداشت مادرش از عالم آدم شاکی بود، الا مقصر اصلی. عباس هم شرایطش تغییری نکرده بود. هنوز تو بخش مراقبت‌های ویژه بود. آقا حجت بهترین دکترا رو برده بود بالا سرش. 1000 جور باج داده بود بلکه با پول بتونه جون پسرش رو نجات بده. اما حال عباس هیچ تغییری نمی‌کرد. دکتر میگفت ضربه وارد شده به پهلو اونقدر کاری نبوده که باعث بشه به همچین حال و روزی بیفته. و علت اصلی بیهوش شدن ضربه‌ای بود که به سرش وارد شده بود. جمجمه آسیب دیده بود و یه لکه روی مغزش بود که نمیتونستن با عمل اون لکه رو از بین ببرن و منتظر بودن بلکه لکه روی مغز خود به خود از بین بره و عباس به هوش بیاد. البته پزشکش بارها مستقیم و غیر مستقیم گفته بود اگه عباس به هوش بیاد ممکنه یا توان راه رفتن نداشته باشه یا بینایی چشمش رو از دست داده باشه. زبیده خانومم از شدت غصه و گریه 2 بار تو مریض خونه بستری شده بود و آقا حجت نمیدونست تو اون شرایط پیگیر حال عباس باشه یا به فکر زنش باشه یا دنبال دانیالی بگرده که معلوم نبود اصلا کجاست. چند بار دیگه پلیس اومده بود و من با اصرار زبیده خانم همون حرفای سابقو تکرار کرده بودم و در نهایت آقا حجت گفت از کسی شکایت نداره و چون متهمی هم پیدا نشده بود پرونده به صورت موقت بسته شد. فروردین ماه تموم شده بود و اردیبهشت به اواسط خودش رسیده بود، اما هنوز خبری از بهبود حال عباس نبود. 1 ماه و اندی از بستری شدنش تو بیمارستان گذشته بود و تو اون مدت زندگی همه دگرگون شده بود. زبیده خانوم 1000 جور نظر و نیاز کرده بود. 10 بار سفره انداخته بود و به 10 تا دختر که جهیزیه لازم داشتن کمک کرده بود. به فقیر فقرا کمک میکرد. برای بچه‌های بی سرپرست لباس و غذا میفرستاد. هفته‌ای چند بار میرفت امامزاده و شمع روشن میکرد به امید بهبودی عباس. میگفت غلط کردم که ناشکری کردم. عباس به هوش بیاد به همه میگم همچین بچه‌ای دارم. دیگه از کسی قایمش نمی‌کنم. دیگه از نگاه مردم دورش نمی‌کنم. میگفت پشیمونم که تو کل عمرش 1 بار نذاشتم بچگی کنه. 1 بار دستشو نگرفتم ببرمش پارک. 1 بار باهاش بازی نکردم. اما نمیدونست گاهی وقتا شاید برای پشیمونی دیگه فرصت جبرانی نباشه. خبری از الهه هم نداشتیم. بعد از اینکه زبیده خانم حقیقتو فهمیده بود، دعوای سختی با الهه کرده بود. اونم به حالت قهر رفته بود و دیگه ندیده بودیمش. ولی من خوب میدونستم هر از گاهی برای دیدن عباس میره به مریض خونه یا تلفنی از پرستارا سراغش رو میگیره. دامادشونم هر کاری از دستش ساخته بود واسه بهبودی عباس انجام داده بود. منم هفته‌ای 2 بار میرفتم دیدن عباس و بدنشو با روغنای مخصوص چرب میکردم تا زخم بستر نگیره. ناخناشو کوتاه میکردم، صورتشو اصلاح میکردم و از اتفاقات روزمره براش میگفتم. از برادری که هنوز پیداش نشده بود، از خواهرایی که خیلی زود یادشون رفته بود برادرشون رو تخت مریض خونه است و برگشته بودن به زندگی عادی خودشون، از مادری که یه چشمش اشک بود و یه چشمش خون،
و پشیمون بود از محدود کردن جگرگوشش و به هر دری میزد تا بچهش به هوش بیاد، تا بتونه تمام کمکاریای گذشتش رو جبران کنه. یادم 16 اردیبهشت ماه بود و داشتم با دقت ناخنای عباس کوتاه میکردم که حس کردم انگشتش تکون خورد. هراسون سرمو بالا گرفتم و نگاش کردم. با خودم گفتم حتما خیالاتی شدم. مکسی کردم و خیره شدم به دستش. چند ثانیه بعد دوباره انگشتش تکون خورد. این بار با چشمای خودم دیدم. هیجان زده از جا بلند شدم و به سرعت بیرون رفتم. پرستار رو صدا زدم و بهش گفتم که عباس انگشتشو تکون داده. خیلی زود چند تا دکتر و پرستار وارد اتاق شدن و منو بیرون کردن. از خوشحالی رو پاهام بند نبودم. اول خواستم به زبیده خانم خبر بدم، ولی گفتم بذارم عباس کامل به هوش بیاد، بعد با جعبه شیرینی میرم خونه. نیم ساعتی گذشت تا دکتر و پرستار از اتاق بیرون اومدن. فکر میکردم همین که عباس انگشتشو تکون داده یعنی خوب شده و خیلی زود میتونیم ببریمش خونه. جلو رفتم و پیگیر حالش شدم. یکی از دکترها اما با خونسردی گفت فعلا فقط چشم باز کرده. باید اجازه بدید چند تا آزمایش ازش گرفته بشه، ببینیم آسیبی که به مغزش وارد شده چه تبعاتی به دنبال داشته. فقط هرچه سریعتر تماس بگیرید پدر و مادرش هم بیان. لازمه بعد از انجام آزمایش‌ها با اونا هم صحبت کنید. چشمی گفتم و از تلفن محوطه بیرونی مریض خونه تماسی با خونه گرفتم و خبر رو به سیما دادم و بهش گفتم به پدر و مادرش بگه تا زودتر بیان. زبیده خانم بعد از 1 ماه و اندی لبخند به لبش اومده بود. وقتی از دور منو دید هیجان زده به سمتم دوید. محکم بغلم کرد و گونه‌مو بوسید و گفت 6 تا علنگوی طلا پیش من داری اگه عباسم به سلامت از این مریض خونه بیاد بیرون. اینو گفت و همراه آقا حجت دویدن سمت بخشی که عباس بستری بود. منم دنبالشون رفتم تا حرفای دکترا رو بشنوم. 3 ساعتی از به هوش اومدن عباس گذشته بود که پزشکش قبول کرد ما رو تو اتاقش ببینه. کنار زبیده خانم نشستم و با نگرانی زور زدم به دهن دکتر. دکتر بعد از مکث کوتاهی گفت همونطوری که حدس می‌زدم و قبلا هم بهش اشاره کرده بودم، پسر شما دچار زندگی نباتی شده. به ظاهر زنده است، چشماش بازه، صداها رو میشنوه، تصاویر رو میبینه، اما نمیتونه هیچ عکس العملی نشون بده. جز باز و بسته کردن پلکش هیچ کدوم از اندامای بدنش رو نمیتونه حرکت بده. زبیده خانوم با رنگ و روی پریده و بریده گفت خب برای بهتر شدنش باید چیکار کنیم؟ کجا ببریمش؟ هر جا شما بگید ما دریغ نمی‌کنیم، حتی خارج از ایران. دکتر با ملایمت گفت من با صراحت بهتون میگم مشکل بچه شما هیچ درمانی نداره، نه تو ایران نه تو هیچ کشور دیگه ای از دنیا. تنها کاری که از دست شما ساخته است دعا کردنه. شاید 1 ماه دیگه، 1 سال دیگه، 10 سال دیگه معجزه رخ بده یا علم اونقدر پیشرفت کنه که درمان این مشکل پیدا بشه. شاید خدا خواست و یه روز پسر شما از جا بلند شد و به زندگی قبلش برگشت. اما امکان رخ دادن این اتفاق خیلی کمه. در حدی که میتونم بگم غیر ممکنه. اشک صورتمو خیس کرده بود. امیدی که تو دلم جوونه زده بود از بین رفته بود و با حقیقت وحشتناکی روبرو شده بودم که هضمش واسه من سخت بود. آقا حجت با درموندگی گفت ما باید چی کار کنیم؟ چه کاری از دستمون ساخته است آقای دکتر؟ دکتر گفت ببریدش خونتون. بیشتر از این تو مریض خونه نگهش ندارید، چون علنا دیگه کاری از دست ما ساخته نیست. یه سری وسیله براتون می‌نویسم که براش تهیه کنید تا تو خونه امکانات کاملی داشته باشه. مدام جابجاش کنید تا زخم بستر نگیره و ازش مراقبت کنید. زبیده خانم میونه حقیق گریه‌هاش گفت تا کی دکتر؟ تا کی عین یه میت بیفته جلوم و سرش کشیدنشو ببینم؟ تا کی این عذابو تحمل کنم؟ دکتر با اخمایی در هم گفت عمر دست خداست خانم، تا هر زمان عمرش به دنیا بود. اینو گفت و از جا بلند شد. به سختی زیر بازوی زبیده خانمو گرفتم و کمکش کردم از جا بلند شه. خودم هم حال روز خوبی نداشتم. عباس بیگناه بود. یه بچه مظلوم بود. حقش نبود همچین بلایی سرش بیاد. اون عقلش نمیرسید و از روی قصد و غرض اون کارو انجام نداده بود. پس حقش مردن نبود. اونم با این وضعیت. زبیده خانم بلند گریه میکرد. با تذکر پرستار به سختی بردیمش تو حیاط بیمارستان. همین که وارد حیاط شدیم دستشو از دستم کشید و روی زمین نشست. مشتی خاک از زیر پاش برداشت و به سرش ریخت و با گریه گفت چی کار کنم؟ به کی پناه ببرم؟ از کی کمک بخوام؟ ای خدا، من چه گناهی به درگاهت کردم که این شده عاقبت زندگیم؟ کم دست بنده هاتو گرفتم، کم خیرات دادم، کم سجده کردم و شکرت کردم. تاوان کدوم گناهمو داری اینجوری ازم میگیری؟
همینطور که داشت این حرفا رو میزد یه دفعه به سمت من اومد. ترسیده تو خودم جمع شدم. فکر کردم میخواد تقصیرا رو بندازه گردن من، اما برخلاف انتظارم دستمو گرفت و با درموندگی گفت تو منو حلال میکنی مگه نه؟ منو بخشیدی که با دوز و کلک نشوندمت پای سفره عقد. آره؟ با گریه سری تکون دادم و گفتم من حتی راضی نبودم خاری به پای عباس بره. خودتون میدونید چقدر دوستش داشتم و دارم. اینجوری نکنید با خودتون. حتما حکمتی تو این کاره. خدا رو چه دیدید؟ شاید معجزه شد. شاید درمانش پیدا شد. به سختی زبیده خانم آروم کردیم و همگی برگشتیم خونه. حال هممون خراب بود. تا قبل از به هوش اومدن عباس امید داشتیم چشم باز کنه و با پای خودش از اون مریض خونه بیاد بیرون. اما دکتر آب پاکی رو روی دستمون ریخته بود و همگی خوب میدونستیم عباس شاید هیچ وقت خوب نشه. فردای اون روز همراه زبیده خانم رفتم دیدن عباس. چشمای مظلومش باز بود و با همون معصومیت بچگانش نگامون میکرد. که وقتی نگام میکرد انگار محسن بود که داشت نگام میکرد. زبیده خانم با دیدنش اونقدر گریه کرد که حالش بد شد و بردنش بیرون. من ولی پیش عباس موندم. دستاشو گرفتم و همونطور که طبق عادت همیشه ماساژش میدادم. گفتم چه خوب که چشماتو باز کردی عباس. دلم واسه دیدن نگاه تنگ شده بود. دستی به موهاش که حسابی بلند شده بود کشیدم و گفتم منو که میشناسی. پلک زد و من اینو به معنای بله دونستم و با شوق گفتم خوب میشی عباس. شده شب و روز دست و پاهای خوش شدت و ماساژ بدم تا بتونی زودتر سر پا بشی. خوب میشی. اونقدر بچه و ساده بودم که فکر میکردم اگه دست و پای عباس رو مدام ماساژ بدم میتونه سر پا بشه. عباس یه هفته دیگه هم توی مریض خونه مون. زبیده خانم اصرار داشت عباس تو مریض خونه بمونه و دکتر و پرستارا بالای سرش باشن. اما دکتر عباس میگفت بودن عباس تو مریض خونه فقط هزینه و زحمت اضافه است و همین کارهایی که اونا اینجا انجام میدن و میتونیم توی خونه انجام بدیم. در نهایت آقا حجت با کمک دکتر زاکری یه سری وسیله برا خونه خریدن. با پرستاری هم صحبت کردن تا روزی چند ساعت بیاد کارای عباس رو انجام بده. بزرگترین اتاق پایینو براش آماده کردیم. نقاشیاش، اسباب بازیای محبوبشو، لباساشو بردیم پایین. یه تخت 2 نفره با وسیله‌های مورد نیازشو تو اتاق گذاشتیم و در نهایت عباس بعد از 2 ماه از مریض خونه مرخص شد و برگشت خونه. زبیده خانم 6 تا گوسفند نسل کرده بود. میگفت 3 تاش واسه الانه و 3 تاش هم واسه وقتی که عباس کامل خوب شد. هرچی هم دکتر میگفت احتمال خوب شدن عباس خیلی کمه، بازم زبیده خانم حرف خودش رو میزد. تابستون شروع شده بود و ما کم کم به روال جدید زندگی عباس عادت کرده بودیم. منم معمولاً کل روز تو اتاق عباس پیشش بودم. براش کتاب میخوندم، باهاش حرف میزدم، نقاشیاشو نشونش میدادم. با کمک پرستار دست و پاهاشو ماساژ میدادم و با جابجا کردنش تلاش میکردم درگیر زخم بستر نشه. زبیده خانم روزای اول خیلی قصه عباسو میخورد. کل روز تو سالن میشست و از پنجره خیره میشد به حیاط و مدام گریه میکرد و دعا میخوند. اما انگار کم کم همه چیز براش عادی شد که مهمونیای دوره‌ایشو از سر گرفت. خرید میرفت، با دخترها مهمونی میرفت و عین خیالش نبود که بچه‌ش رو تخت دراز به دراز افتاده و جز پلک چشمش هیچ کدوم از اعضای بدنشو نمیتونه تکون بده. انگار درد و مریضی و قصه عباس فقط واسه منی بود که وقتی چشمای مظلومشو میدیدم جیگرم آتیش میگرفت. تو اون مدت اما کماکان خبری از الهه نبود. زبیده خانم میگفت چند باری که توی خیابون دیدمش جوری رفتار کرده و رو گرفته ازم انگار منو نمیشناسه. میگفت این دختر اومد و گند زد به زندگی پسرام. حالا هم دست پیش گرفته و انتظار داره بریم منت کشیش. میگفت همین که دانیال پیداش بشه بهش میگم این دختره رو طلاق بده. من اما دلم برای الهه میسوخت. خوب که فکر میکردم الهه همون وسط قربانی شده بود. درست خودشم تو پوشش و رفتارش دقت نمیکرد. اما خب اون تفلکم عباس و این بچه‌ها میدید و هرگز فکر نمیکرد که همچین بلایی سرش بیاره. وگرنه مریض که نبود خودشو در معرض همچین اتفاقی قرار بده. احساس میکردم اون روزای اول زود قضاوتش کردم. اما خب این وسط اون چه که باعث دلخوری اون شده بود قضاوت‌های من نبود، بلکه رفتار زبیده خانم بود. تابستون اون سال گرمای هوا به شدت طاقت فرسا شده بود. اتاق پایینم کولر نداشت و آقا حجت یه کولر خریده بود و قرار بود نصاب بفرسته تا واسمون نصبش کنن. یکی از روزای گرم تیر ماه بود که زنگ خونه رو زدن. روبابه داشت غذای عباس رو حاضر می‌کرد و دستش بند بود. برای دومین بار که زنگ به صدا در اومد، دویدم تو حیاط و در رو باز کردم.
خیال می‌کردم نصابی که آقا حجت قرار بود بفرسته اومده. اما مردی که با ریش و سیبیل بلند و چهره پریشون روبروم ایستاده بود، نصاب نبود. دانیال بود. با دیدنش هول ورم داشت. قدمی به عقب برداشتم و با ترس نگاش کردم. دانیال وارد حیاط شد و در رو بست و با حالی خراب گفت: عباس چطوره؟ رفتم مریض خونه، گفتن ترخیص شده. حالش خوبه؟ میخوام ببینمش. با تلخی گفتم: کیو ببینی؟ برادری که عین یه میت افتاده رو تخت و حتی نمیتونه دستش رو تکون بده؟ برگشتی چیو ببینی دانیال؟ دانیال چنگی به موهای بلندش زد و نالید: یعنی چی؟ مریض خونه به من گفتن مرخص شده. من گفتم حتما خوب شده که ترخیصش کردن. خواستم جوابشو بدم که صدای زبیده خانم به گوشم رسید: پوری کی بود دمه؟ در سالنو باز کرد و حرفش با دیدن دانیال نصفمون. دانیال با گریه بهش نزدیک شد. جلوی پای مادرش رو زمین نشست و گریه‌اش شدت گرفت. غلط کردم مادر. غلط اضافه کردم. به جون خودت نمیخواستم بلایی سرش بیارم. به خدا اینه چی پشیمونم. زبیده خانم آهسته خم شد و بازوی دانیال رو گرفت و مجبورش کرد بلند شه. با خودم گفتم الانه که بزنه تو گوشش، یا حتی بدتر ممکنه از خونه بیرونش کنه. تو کل اون مدت حتی یه بارم در مورد خود دانیال و کاری که کرده بود حرف نزده بود. حتی نذاشته بود آقا حجت و دخترها و ربابه حقیقت ماجرا رو بفهمن. بهشون گفته بود قبل از این اتفاق دانیال با الهه دعوا کرده و رفته سفر. مدامم به دروغ به آقا حجت میگفت که من با دانیال در تماسم و هر روز به هم زنگ میزنه و به زودی هم برمیگرده. و من واسم عجیب بود که چطور آقا حجت خام حرفاش میشد. هر بارم اسم دانیال رو جلوی من می آورد صرفاً واسه این بود که تأکید کنه دانیال به محض برگشتنش باید الهه رو طلاق بده. یعنی تو اون اتفاق عالم و آدم مقصر بودن ولی دانیال بیگناه بود. حتی ربابه‌ای که مرخصی گرفته بود و رفته بودن مقصر بود. اما دانیال تقصیری نداشت. برخلاف انتظارم زبیده خانم دست دور شونه دانیال انداخت و فرو رفت تو بغلش و زد زیر گریه. با نفرت نگاهشون کردم. زبیده خانم با گریه گفت: کجا بودی مادر؟ نگفتی من دق میکنم؟ نگفتی از فکر و خیال حال و روزگار تو خواب به چشمم نمیاد؟ دانیال با صدای گرفته‌ای گفت: به خدا از خجالت نمیتونستم بیام. شب و روز خودم رو لعنت میکردم که همچین بلایی سر عباس آوردم. حتی رفتم رو پل تا خودم رو خلاص کنم از این درد و رنج. اما جرأتشو نداشتم. زبیده خانم با دلسوزی بوسه‌ای به صورت دانیال زد و گفت: دردت بجونم. نگو. حرفشم نزن. تو رو خدا بیشتر از این تن و بدن منو نلرزون. عباسم قسمتش این بوده. از دست قسمت و تقدیر که نمیشه فرار کرد. حالم داشت ازش به هم میخورد. جوری رفتار میکرد انگار دانیال از هیچی خبر نداشته. انگار زبیده خانم خودشم دروغایی که گفته بود و باور کرده بود. زبیده خانم با اصرار دانیالو برد داخل و همینطور که میرفتن تو ریز ریز داشت زیر گوشش حرف میزد که اگه کسی پرسید این همه وقت کجا بودی، بگو با الهه که دعوا کردم به سرم زد برم سفر. بعدم بگو هر روز با مادرم تماس داشتم. خلاصه که حرفاشونو یکی کردن و رفتن تو سالن. دانیال نگاهی به اطراف انداخت و گفت: عباس بالاست، برم ببینمش. زبیده خانم اشاره‌ای به من کرد: ببرش پیش عباس. بعدم اشاره‌ای به دانیال کرد. منم جلوتر ازش به سمت اتاق عباس رفتم. وقتی در اتاقو باز کردم و دانیال عباسو دید انگار شوکه شد. حق داشت. عباس اون مدت خیلی لاغر شده بود. شاید 10-15 کیلو وزن از دست داده بود. زیر چشماش گود افتاده بود و رنگ به صورت نداشت. بوی بد ادرار کل اتاقو گرفته بود. هر چقدرم زود به زود عوضش می‌کردیم بازم پس میداد و همه چیزو نجس می‌کرد. دانیال بهت زده دستشو به چارچوب در گرفت و گفت: خدای من، چی به سرش اومده؟ با بیرحمی تموم گفتم: بهتره بگی چی به سرش آوردم. نگاش کن. دکترها بهش میگن زندگی نباتی. بیدار میشه، میخوابه، پلکاشو باز میکنه. اما جز پلکش هیچ جا رو نمیتونه تکون بده. این بلاییه که تو سرش آوردی. حالا هم اینجا وایس و خوب نگاش کن. به سختی نزدیک عباس شد. روی صندلی کنار عباس نشست و صداش کرد. عباس چشم باز کرد. اما حتی توانشو نداشت که گردنشو ذره‌ای بچرخونه تا برادر بی‌معرفتشو ببینه. دانیال ایستاد و با بغض گفت: کی خوب میشه؟ چقدر زمان میبره؟ آهی کشیدم و حرفای دکتر رو براش تکرار کردم. انگار شنیدن این حرفا خیلی براش سنگین بود. باورش نمیشد عباس به همچین روزی افتاده باشه. میگفت با خودم فکر کردم
حالا که ترخیص شده لابد حالش خوب شده. وقتی دیدم تو حال خودشه از اتاق بیرون زدم و رفتم تو سالن. زبیده خانم با دیدنم سراسیمه بلند شد و گفت دانیال کو؟ سمسمه کردم. موند پیش عباس. بعدم خیره شدم تو چشماش و دلخور گفتم قرار نیست از به سرتون حساب پس بگیرید. حتی یخم خشک و خالی هم بهش نکردید. میدونید دانیال چی کار کرده یا لازمه دوباره یادتون بیارم؟ زبیده خانم اما با خشم و نفرت نگام کرد و گفت صدا تو ببر. 1000 بار بهت گفتم در مورد این موضوع دیگه فکرم نکن. چه برسه به این که بخوای به زبون بیاریش. هر اتفاقی افتاده تموم شده و رفته. از من چی میخوای؟ عباسو از دست دادم، میخوای دانیالو هم از دست بدم؟ چیکار کنم؟ دست پسرمو بگیرم ببرم تحویل پلیس بدم، بگم این اونی بود که همچین بلایی سر عباس آورد؟ نمیبینی حال و روزشو؟ ندیدی پسرم چقدر لاغر شده؟ باورم نمیشد. من انتظار نداشتم زبیده خانم دست دانیال رو بگیره و تحویل پلیس بده. اما انتظارم نداشتم اینقدر ساده از کنار این ماجرا رد بشه و با قربون صدقه دانیالو بیاره تو خونه. حداقل یه تشری، یه دعوایی، یه بازخواستی ازش میخواست. اما انگار خبری از این حرفا نبود. واسه همین پوزخندی زدم و گفتم عباس رو شما همون موقعی که از چشم همه مخفی کردی از دست دادی. هیچ وقت براش مادر نبودی. مادری رو فقط تو این میدونستی که براش زن بگیری تا سرش گرم بشه و کمتر مزاحم شما و مهمونی رفتن و مهمونی دادنتون بشه. این وسط فقط عمر و جوونی من قراره تباه بشه. وگرنه شماها همتون برگشتی سر زندگیتون. عین خیالتونم نیست که عباس تو اون اتاقه. حتی گاهی حوصلتون نمیشه بهش سر بزنید. زبیده خانم با عصبانیت مچ دستمو گرفت و مجبورم کرد بشینم. حرف دلتو بزن پوری. چرا سغرا کبرا میچینی و داستان میبافی واسم؟ فکری که مدت‌ها بود تو سرم میچرخید و به زبون آوردم. من تا کی باید اینجا بمونم زبیده خانم؟ زبیده خانم چشماشو ریز کرد. یعنی چی تا کی باید بمونم؟ تو زن عباسی. من زن عباس بودم. درست میگفت. اما دکترها گفته بودن ممکنه حتی عباس تا 10 سالم تو این وضعیت باقی بمونه. وقتی بعد از گذشت 1 ماه همه از زیر بار مسئولیتشون خالی کرده بودن و کل کارای عباس روی دوش من و پرستارش بود، معلوم نبود بعدها چی به سر من میومد. اصلا دلیلی نداشت من کل عمرمو تو اون خونه و تو اون اتاق تباه کنم. تو همون مدت کوتاه اونقدر عباس رو جابجا کرده بودم که کمر و مچ دستام همیشه درد میکرد. من حتی کوچکترین تفریحی نداشتم تو اون مدت. نه که نخوام یا نتونم. اصلا فرصتی برای تفریح کردن نداشتم. کل وقت من به رسیدگی به عباس میگذشت. در نهایت شب دیر وقت میرفتم تو اتاقم و سرم به بالش نرسیده خوابم میبرد و صبح دوباره به سر کارام برمیگشتم. حس میکردم عمرم داره تو اون خونه تباه میشه. وقتی زندگی سیما و مینا رو میدیدم به حالشون حسرت میخوردم. اونا کل روزشون به تفریح و رفتن به استخر و کوه و کلاسای مورد علاقهشون میگذشت. منم با اینکه ازشون کوچیک‌تر بودم کل روزم به پرستاری کردن از عباس میگذشت. گاهی هرس میخوردم و میگفتم اصلا من چرا باید دلم برای عباس بسوزه وقتی خانواده خودش به فکرش نیستن؟ خسته بودم. خسته و سردرگم. من هنوز سنی نداشتم که بخوام این همه درد و رنج رو تحمل کنم. هم سن و سالای من تو شهر سرشون گرم درس و مدرسه بود و تو ده هم درگیر شوهر و بچه بودن. ولی من چی؟ نه از درس و مدرسه چیزی فهمیدم، نه از شوهر. با صدای گرفته‌ای گفتم خودتون وضع زندگی منو میبینید. نیازی به گفتن من نیست. من از زندگی چی فهمیدم تو این مدت؟ بعد این قراره چی بفهمم؟ من خستم زبیده خانم. از اینکه بچگی نکرده افتادم وسط همچین زندگی که هیچ جوره نمیتونم جمعش کنم. زبیده خانم با تلخی گفت حرف آخر تو بزن. چرا واسه من مقدمه چینی میکنی؟ خودم هم نمیدونستم حرف آخرم چیه. اصلا نمیدونستم چی از زندگی میخوام. برفرض طلاقم میگرفتم تهش چی میشد؟ برمیگشتم ده تو اون خونه به ماه نکشیده از دست ننه دیوونه میشدم. ولی اگه اونجا میموندمم چیزی آیدم نمیشد. دلو به دریا زدم و گفتم دکتر گفت عباس شاید هیچ وقت خوب نشه. زبیده خانم رو ترش کرد و گفت خودت میگی شاید. مگه دکتر خداست؟ دیدی که چی گفت؟ گفت شایدم معجزه بشه. با این حرفش اشک نشست روی گونم و گفتم گفت شاید 10 سال دیگه. این مدت تکلیف من چیه؟ یه نگاه به من بندازید، یه نگاه به دخترای خودتون. به خدا من اصلا نفهمیدم زندگیم چطور میگذره. اصلا روز و شبم چطور سپری میشه. نه سواد درستی دارم، نه هنری بلدم.
تو این 4 دیواری پوسیدم، از بس نشستم و فکر و خیال کردم و قصه خوردم. زبیده خانم کمی فکر کرد و گفت من یه بار به تو فرصت دادم پوری. بهت این امکانو دادم که بری مدرسه، بری پیش خواهرت یا هر کاری که دوست داری انجام بدی. یادت که نرفته نتیجه اعتمادم چی شد؟ به جای خونه خواهرت سر از مهمونی با یه مرد غریبه در آوردی. حالا از من چی میخوای؟ دوباره بهت فرصت بدم تا 4 روز دیگه با یکی دیگه بریزی روحم؟ با شرمندگی نگاهمو به زمین دوختم و گفتم من بابت کاری که کردم بی نهایت پشیمونم. حق با شماست. من اشتباه کردم. نباید از اعتماد شما سوء استفاده میکردم. بهتون قول میدم دیگه همچین اشتباهی رو تکرار نکنم. اما موندن تو این خونه و گذروندن همچین روزایی از توان من خارجه. لااقل اجازه بدید از مهر برم مدرسه. هیچ هنری که بلد نیستم. حداقل درس بخونم. زبیده خانم از جا بلند شد و با جدیت گفت بهش فکر میکنم. قبول این حرف شرایط خاص خودشو داره. ابدا نمیخوام در مورد دانیال حتی حجت چیزی بفهمه. تو همین مدتم کم بهم شک نکرده. به هزار بدبختی تونستم قانعش کنم که دانیال کجاست و چی کار میکنه. فهمیدی؟ در مورد باقی شرط و شروطام بعداً حرف میزنم. فعلا که تا مهر زمان زیادی مونده. اینو گفت و با دیدن دانیال که با حالی پریشون از اتاق بیرون میزد با عجله به سمتش رفت. برای چندمین بار دانیالو محکم بغل گرفت و گفت برو یه دوش بگیر مادر. یه دستی هم به این ریش و سیبیل پریشونت بکش، از این حالت در بیای. منم میگم رو به واسط یه قرمه سبزی خوشمزه بار بذاره. الهی دور قد و بالات بگردم. ببین چقدر لاغر شدی. کجا بودی این همه وقت؟ چی میخوردی؟ کجا میخوابیدی؟ 100 بار به خونت سر زدم نبودی. دانیال با صدای گرفته‌ای گفت مادر، عباس خوب میشه مگه نه؟ من با این عذاب وجدان چی کار کنم؟ زبیده خانم به سختی جلوی گریه‌اش رو گرفت و گفت کاریه که شده دردت بجونم. خواست خدا بوده. تقدیر و سرنوشت عباسم این بوده. چی کار میشه کرد جز شکر و دعا برای بهبودی؟ همونطور که دانیالو دلداری میداد فرستادش بالا تا بره حموم و خودش سری رفت سفارش غذا رو به ربابه کرد و پشت سر دانیال رفت بالا. منم برای فرار از فکر و خیال راهی اتاق عباس شدم. با برگشت دانیال زبیده خانم اصرار داشت تا هر چه زودتر تکلیف الهه مشخص بشه. همه فکر می‌کردن دانیال بعد از دعوا با الهه برای تنبیه کردن الهه خودش رو گم و گور کرده. آقا حجت هم سر این ماجرا کلی با دانیال بحث کرد که چرا این همه وقت ما رو از حال خودت بی خبر گذاشتی و با لجبازی بی خود ما رو نگران خودت کردی. حدوداً 1 هفته از برگشت دانیال می‌گذشت. دانیالی که حتی سر کارم نمی‌رفت و کل روز خودش رو تو اتاق حبس می‌کرد. روزی 2-3 بار به عباس سر می‌زد و تو اون لحظه ما باید از اتاق عباس بیرون می‌رفتیم تا دانیال باهاش تنها باشه. مشخص بود با دیدن حال روز عباس عذاب زیادی می‌کشه. از عذابی که خواسته یا ناخواسته سر عباس آورده بود. بعد از 1 هفته یه روز جمعه که همه تو سالن خونه جمع شده بودن، دانیال از اتاق عباس بیرون اومد و وارد نشیمن شد. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.